خیلی‌ها روش درست نشستن و گرفتن ساز تو دست رو هنوز بلد نیستن. تو این ویدیو روش اصولیشو بهت یاد میدم. راستی آخر ویدیو یه نکته خیلی مهم و راجع به گرفتن ساز تو دست بهت میگم. قبل از اینکه بریم برای آموزش لایک کن. خب بریم راجع به نشستن پشت ساز صحبت کنیم. ببینید دوستان، چیزی که اول خیلی مهمه صندلیه. صندلی که شما انتخاب میکنید برای نشستن موقع تمرین کردن و یا اجراتون خیلی مهمه. صندلیایی که میتونید انتخاب کنید یکی این مدله، یکی هم این مدله. نکته بعدی که خیلی مهمه نشیمنگاه شماه. صندلی که انتخاب میکنید حتما باید دوستان تخت باشه. یعنی صندلی که شما روش میشینید نباید به داخل جمع بشه، یا موقعی که شما میشینید نباید ارتفاع صندلی اونقدر نسبت به پاهاتون زیاد باشه که پاهاتون از روی زمین بلند بشه. دقیقاً باید کف پاهاتون به زمین بچسبه، نشیمنگاهتون صاف باشه که شما بتونید تو حالت 90 درجه بشینید و نوازندگیتون رو انجام بدید. حالا میخوام 3 تا کاری که نباید انجام بدید موقع نشستن پشت ساز رو بهتون بگم. اولیش اینه که به هیچ عنوان شما نباید رو به جلو خم بشید. این باعث میشه که شما در طول زمان هر چی که میگذره اگر به این روش عادت کنید باعث میشه که مشکلاتی برای ستون فقراتتون و گردن درد براتون به وجود بیاد که واقعا جبران ناپذیره. دومین نکته چیه؟ اینه که شما وقتی که نشستی روی صندلی کمرتون باید صاف باشه. نباید شما به این شکل بشینید. اگه به این شکل بشینید اشکالی که براتون به وجود میاد اینه که ساز از دستتون یه جورایی سر میخوره، مجبورید دستتون رو خیلی بیارید رو به جلو و به این تاندونای دستتون فشار وارد میشه و اینم بعداً براتون اشکالاتی رو به وجود میاره. و سومی چیه؟ سومی اینه که اگه نشستید روی صندلی دقیقاً به صندلی تکیه بدید. خب یعنی به پهلو به این ور خم نشید یا به این ور خم بشید. خب این باعث میشه که شما راحت نباشید، بدنتون اون حالت استاندارد خودش رو نداشته باشه و همه اینا باعث میشه که نوازندگیتون دچار اشکال بشه. اگر تا اینجا از دیدن ویدیو لذت بردی لطفاً روی این واترمارک کلیک کن، کانالمو سابسکرایب کن، زنگوله کانالم حتما فعال کن که تا ویدیو رو آپلود کردم نوتیفیکیشن برات ارسال بشه. میتونید به 2 روش نوازندگی با گیتار رو شروع کنیم، یعنی گیتار رو بگیریم تو دستمون و شروع کنیم به نوازندگی. اولین روش اینه که ما از زیرپایه استفاده کنیم. زیرپایه وسیله خیلی خوبی هستش که به ما یه آزادی عملی میده. موقعی که ما اینو قرار میدیم زیر پامون خیلی راحت میتونیم گیتار رو بگیریم تو دستمون و شروع کنیم به نوازندگی. پس پیشنهاد میکنم اگر در توانتون هستش یه دونه زیرپایه حتما تهیه کنید. روش دوم که اصلا هیچ هزینه‌ای هم براتون نداره اینه که اگر شما راست دست هستید که گیتار رو باید با دست راستتون بزنید، اینه که شما پای راستتون رو بلند کنید بذارید روی پای چپتون، یا اگر چپ دست هستین هم که بالعکس. فقط باید یه نکته رو توجه کنید که پاتون رو دقیقاً توی جایی که استاندارده قرار بدید. یعنی نه خیلی رو به داخل پاتون رو جمع بکنید، نه به این شکل پاتون رو بذارید، نه پاتون رو خیلی رو به بیرون بذارید. دقیقاً به همین شیوهی که خودم قرار دادم پاتون رو به این زانوتون رو به این شکل قرار میدید، پای راست روی پای چپ و گیتار رو میگیرید تو دست و شروع میکنید به نوازندگی. خب من یه نوازنده راست دست هستم مثل خیلی از شما که دارین این ویدیو رو میبینید، پس من باید پای راستم بزنم رو پای چپم به این شکل و سازم رو بردارم و شروع کنم به نوازندگی. 2 تا نکته اینه که ما این برآمدگی که پایین ساز هستش رو دقیقاً قرار میدیم روی رون پامون به این شکل و گیتار رو به صورت کامل به بدنمون میچسبونیم. خب همونطور که فهمیدید باید گیتار کامل به بدنمون بچسبه و دقیقاً روی رونمون قرار بگیره به این شکل. اگر راست دست هستید، اگر چپ دست هستید، تمام این مواردی که دارم میگم و برعکس باید انجام بدید. خب ببینید ما 2 تا نکته رو باید در نظر داشته باشیم. اول اینکه به هیچ عنوان دسته ساز ما نباید رو به پایین بیاد. این غلط دوستان. و نکته دوم اینه که دسته ساز ما هم ترجیحاً نباید صاف باشه. دسته ساز ما باید یه زاویه به این شیوهی داشته باشه، یعنی یه زاویه عمود به سمت زمین به این شکل. این میشه طرز صحیح گرفتن گیتار توی دست به همین شکلی که الان بهتون آموزش دادم. چرا میگم به این شکل باید گیتار رو بگیرید؟ چون وقتی شما دسته گیتار به این شیوه هستش، خب ما یه دید خیلی خوبی نسبت به دسته سازمون داریم و میتونیم به راحتی نوازندگیمون رو انجام بدیم. حالا اون نکته اصلی که اول ویدیو بهتون گفتم آخر ویدیو میخوام بهتون بگم و اینجا میخوام بهتون بگم، یه شیوه جدیدی که خود منم عادت کردم بهش اینه که شما میتونید گیتار رو به این شیوه بگیرید. یعنی این قسمت گیتار رو بذارید روی پاتون و به این شکل گیتار رو بگیرید و با دستتون گیتار رو کنترل کنید. وقتی به این شکل به شکل نوازنده‌های سبک کلاسیک که الان دارید عکسشون رو مشاهده می‌کنید، اگه گیتار رو به این شیوه بگیرید اینجوری دید خیلی بهتری دارید و
خیلی راحت‌تر میتونید انگشت‌گذاری رو انجام بدید. پس این شیوهی بود که بهتون گفتم و از این شیوه هم میتونید استفاده کنید. من و خیلی از نوازنده‌های خوب دیگه هم استفاده می‌کنیم و خیلی شیوه و روش خوبی هستش. حالا دوستان شما اون روش اول که اینجوری بهتون گفتم و این روش دومی که الان بهتون گفتم رو برید تست کنید ببینید کدوم روش راحت‌تره. با هر کدوم راحت‌تر بودید تو کامنت‌ها برام بنویسید که منم بدونم. خیلی خوشحال شدم که تا آخر ویدیو همراه من بودین. امیدوارم از مطالبی که تو این ویدیو بهتون گفتم استفاده بکنید. دوستان تو این کانال قرار من گیتار رو از 0 تا 100 بهتون آموزش بدم. پس این کانال رو دنبال کنید و حتما کانال من رو به دوستان خودتون معرفی بکنید.